امروز میخوام واسهتون مربای بالنگ درست کنم. یکی از مرباهای سنتی و خوش‌طعم ایرانی. همین شیشه شدنش بعد پخت خیلی جذابش میکنه. عطر فوق‌العاده خاصی داره. به خاطر عطر و بافتشه که اشتها آوره. با نون و کره خیلی میچسبه. کنار شیرینی‌های خونگی حتی با ماست و دسر هم میشه استفاده کرد. این دیگه بستگی به خلاقیت و ذائقه داره. حالا بریم ببینیم که این مربای جذاب و خوش عطر و طعم چطوری درست میشه. با دقت پوست زرد رنگ رو جدا میکنم که قسمت سفید هدر نره، چون میخوام مربا رو با این قسمت سفید و پنبه‌ای درست کنم. واسه اینکه راحت تر این کار رو انجام بدم، بالنگی رو انتخاب میکنم که برجستگی کمتری داشته باشه که موقع پوست کندن یه لایه نازک رو جدا کنم. به 4 قسمت تقسیمش میکنم. خیلی خوشحال میشم واسمون بنویسید اهل کدوم شهر هستید و مربای محبوب شهرتون چیه. میوه بالنگو با قاشق از قسمت پنبه‌ای جدا میکنم. یه میوه ترشمزه و خوشمزه‌ای داره. این قسمت پنبه‌ای رو برش میزنم. نه زیاد درشت باشه نه زیاد کوچیک که موقع پخت له میشه. یه مدل دیگه مربای بالنگ به شکل گل رز درست کردم. خیلی خوشگل و جذابه. آموزشش تو کانال هست. تو مدلش نیاز نیست قسمت زردش جدا بشه. آخر ویدیو 0 تا 100 رو بهتون یاد میدم که چطوری بالنگ گل رز درست کنید. خیلی راحته. حتما اون آموزش رو ببینید چون میدونم که عاشقش میشید. ظرف رو میذارم روی ترازو، بعد روشنش میکنم. وزن بالنگ هر چقدر باشه واسه درست کردن شهدش به همون اندازه شکر احتیاج دارم. 150 گرم بالنگ، 150 گرم شکر. پوست بالنگ تلخ مزه است. واسه گرفتن تلخی پوستش توی قابلمه آب میریزم. میذارم تا به جوش بیاد. وقتی آب به جوش اومد، بالنگ رو به مدت 15 الی 20 دقیقه تو آب در حال جوش قرار میدم. هرچی مقدار آب بیشتر باشه، تلخی پوست بالنگ زودتر گرفته میشه. بعد 15 دقیقه آب کشی میکنم. این کار رو 3 مرتبه انجام میدم تا جایی که وقتی آب رو مزه میکنم، آب دیگه تلخ نیست. گاهن ممکنه که بیشتر طول بکشه. حالا بریم شهدش رو درست کنیم. واسه اینکه مربا شکرک نزنه از ترشی خود میوه بالنگ استفاده میکنم. واسه 150 گرم شکر 2 لیوان آب میریزم. خب اینم آب بالنگ. واسه اینکه شکرک نزنه زیر شعله رو روشن میکنم تا شهد به جوش بیاد. اول حرارت بالاست. بعد اینکه شهد به جوش اومد حرارت کم میکنم تا ریز بجوشه. به مرور کف روی شهد رو جمع میکنم تا مربای شفافی داشته باشم. این کفی که روی شهد جمع میشه بستگی به کیفیت شکر داره. گاهن بعضی شکرها کف نمیدن. بعد اینکه شهد جوشید و کمی از حالت شلی و روان بودن در اومد، بالنگو رو بهش اضافه میکنم. طبیعتاً الان دمای شهد میاد پایین و از حالت جوش در میاد. موقتاً حرارت رو زیاد میکنم تا دوباره شهد به جوش بیاد. بعد اینکه به جوش اومد حرارت رو روی ملایم میذارم تا شهد ریز بجوشه و به قوام بیاد. بعد اینکه شهد به قوام اومد و بالنگ و شیشه‌ای شدن حرارت رو خاموش میکنم. میذارم کاملا سرد بشه. بعد روش رو میپوشونم و به مدت 24 ساعت میذارم توی محیط یا توی یخچال بمونه. بعد قابل میل کردنه. اگه میخوای با این بالنگ خوشگل یه مربا به شکل گل رز درست کنی، دیدن این ویدیو رو بهت پیشنهاد میدم.